سلام دوستان، من ستاره آرس هستم و خوش اومدیم به این ویدیو. دوستان تو این ویدیو ما میخوایم بهتون ساخت یک خونه دوبلکس مدرن که خونش کوچیکه ولی خیلی مدرنه. خب شما اول برای ساخت اکانت همه کار مورد نیاز میکنید. دوستان شما اولین کار که باید بکنید اینجا که عکس یک اجاقه رو اینجا اینو میزنید. شما دوستان این گزینه رو فعال میکنید، دقیقا همین گزینه فعال میکنید تا زمین اکانتتون صاف بشه و بعد اکانت شما میسازید. خب دوستان وقتی که ما الان وارد اکانت شدیم، شما به این وسایل نیاز دارید. شما دقیقاً بلاک بنفش و مشکی و این رنگی حالا دوستان، حالا مثلا شما اگه خواستید بلاک دیگه میتونین بردارین و به هر رنگی که دوستان درست کنین. ولی چند تا بلاکی که من برداشتم اینا اصلشه. بعد شما از این نورای آبی برمیدارید، بعد شما میایین فنس، دقیقا از این فنس شما از این قهوه‌ای ها برمیدارین و همینه. خب دوستان بریم برای ساخت این خونه خیلی خوشگل میشه. خب دوستان اول شما کاری که باید بکنید، اول اینکه دوستان اصلا مطمئن بشین که خونه‌تون تو نقشه هست یا نه، چون اگه گم کنید بدبخت میشه. من ببینم خونه‌تون باید وسطتون نقشه باشه. خب ما از اینجا شروع میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 اینجوری میسازیم. این دقیقا 1 2 3 4 5 6 7 و 8. بازم شما وقتی خونه رو درست کردید دوتا بلاک‌ها رو به هم میچسبونید. خب دوستان بعد کاری که بکنید از اینجا 5 تا بلاک بیاین بالا. این الان یه بلاک شده، 2 3 4 5. بعد همین شکلی 5 تا همینطوری باید تا آخر بیاین بالا. خب دوستان وقتی شما اینا رو آوردید بالا، ببینید دوستان شما باید این سقفش هم دقیقا با همین بلاک ها دیگه سقفشو با همین بلاک بپوشونید. حالا دوستان شما بگید این مثلا این خونه خیلی کوچیکه و اینا، من خودم اول که این خونه رو ساختم گفتم خیلی دارم خونه کوچیکی میسازم، کاش یه خونه بزرگتر میساختم. ولی خب بعد اینکه ادامه دادم دیدم خیلی خونه لوکسی شد و گفتم حتما بیام این ویدیو رو بذارم. و دوستان این ایده رو از رو کسی بر نداشتم و همین خونه است دقیقا، یعنی خودم این خونه رو ساختم. حالا خب دوستان شما باید اون رو در قهوه‌ای بردارید، به هر جهتی که خواسته شما در رو بذارید. حالا باید از بینابین با شهران 1 2 3 4 5 میکنیم. 1 2 3 4 راست شما اینجوری درست کنید. راست 4 بخش چپ 4 راستم 5. خب شما وقتی در رو ساختید، من اینجا رو بیام پر کنم بلاکیشو. البته نه. خب دوستان شما باید کاری که انجام بدید، باید برید داخل خونه این کف زمین رو وقتی میکنید انگار این کف زمین رو تا ته بکنید. خب دوستان شما وقتی کف زمین رو درست کردید با این بلاک‌های توسی، باید اینجا کل زمینشو از این بلاک‌های توسی بزنید و دوستانی دم درش هم بذارید. حالا زیرش رو بکنید
بذارین. و دوستان این خونه نورپردازیشم حالا بهتون میگم چجوری باید این خونه نورپردازی کنید، چون میخوام به انگار چیدمان داخلیشم بهتون آموزش بدم. این خونه رو درست کنم. اوکی. خودشون وقتی این درست شد ما الان به این داخل کاری نداریم آقا، ما میریم بیرون و ما این دور تا دور اینجا البته غیر از این سمت، حالا شما خواستید اینا رو بدین به چپ بدین راست، به نظر من بدین راست بهتره. شما باید انگار دور تا دور اینجا رو بپوشونید غیر از به این سمت راست. ببینید دوستان دقیقا همینجوری با این بلاکای نور آبی باید اینا رو قشنگ بپوشونید. دقیقا همینجوری. نه دیگه اینجا نره. خودتون باید اینجوری بپوشونید اینو. این درست خودتون شما وقتی اینجا رو پوشوندین ببینید دوستان شما وقتی اینجا رو پوشوندید حالا باید مثلا چند تا بلاک بس همینطوری به این ور برین. به نظر من 10 تا باید برین. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا بعد از این بلاک ها بیاین این ور. همینجوری دیگه شما باید اینجور برین دیگه، همینجوری 10 تا بلاک همینجوری بیاین این ور تا خب بعد اینکه شما 10 تا بلاک اومدین این ور باید از این نور آبی همینجوری دور تا دورش دوباره اینجا از این نور آبی بکشید که بعد دور تا دورش رو از این نور آبی بکشید که قشنگ این خونه نورپردازی بشه. خب وقتی اینجا شما نورپردازی کردید بر زیر اینجا فکر داره. خب شما وقتی اینجا نورپردازی کردید باید انگار 10 تا اومدیم اینور. دوستان مثلا حالا به فرض ببینید شما اول باید شمشیر بردارید که نکنید زمینو. 1 2 3 4 5 تا اومدیم اینور. 6 7 8 9 10 تا خدا شما 10 تا بلاک یعنی دقیقا اینجا اومدید یه دونه بلاک جلوتر اختیاره 10 تا بلاک اومدین یه دونه بلاک از اینا روش میذارین اینجا یه حالت پله مانند. بعد از اینجا بیاین بالا با پله ها. خب دوستان وقتی شما این بلاک ها رو از 10 تا بلاک از این ور اومدین اینو گذاشتین بالا، حالا تا شما باید کاری که انجام بدید اینه که باید دوستان یه پله بردارید. یه پله اونم به رنگ مشکی ببخشید باید یه پله سفید شما بردارید با دقیقا از این بلاک های سفید. خب دوستان شما باید یکی در یک اینجا یک اینجا یک اینجا شما حالا باید یه نظر درست بذاریم. حالا تا انگار سر اینجا میشینن آفتاب میگیرن. دوستان شما باید یه حالت اینجوری درست کنید. بعد دوستان حالا این طبقه بالاشو شما باید کاری که انجام بدید. خب دوستان الان ما کاری نداریم آقا، ما دیگه با اینجا کاری نداریم. بعد دوستان ببینید دوستان باید حالا این بلاک چوبی رو من برم بلاک چوب قهوه‌ای. خب اینه که شما برداشتید دور تا دور فقط همین طبقه اولیه دومیه رو کاری نداشته باشید. اولیه رو فقط باید اینجوری بکنید. من اینجوری میکنم برای قشنگی. چاله شما اگه نخواستید میتونید این فنسا رو نکشید. دوستان چقدر فنس کشیدن سخته، نمیشه کنتون بذارید همش خطا میشه. بازم وقتی شما اینو درست کردید میرید اینجا. حالا میرسیم به خونه برای چیدمان داخلی شد. دوستان شما باید اینا رو بزنید تو این اینوینتوریتون برای همین چستتون. اینجا که گذاشتین
باید از این دقیقا از این نه بشت از این شما باید وردارین دور تا دور سقف اینجا رو باید از این چراغا بذارین که قشنگ نور پردازی این داخل درست باشه. خب دوستان شما باید 3 تا تخت با هر رنگی که مورد نظرتونه رو وردارید. بعد حالا 3 تا رنگ 2 تا رنگ از هر فرشی که دوست داریدن بردارید و دقیقا اینجا یعنی ببینید مثلا اینجوری دقیقا همینجوری به همین ترتیب اینجوری میذارین شما یکی در میون باید دوستان شما از این بلاک فرشو بنفش بذارید. مثلا بعد که اینا رو گذاشتین شما باید کار که انجام بدید اینه که باید چیدمان دیگه همون وسایلی که 100% اگه ماینکرافت پلیر باشید یعنی مثلا اول دیگه ماینکرافت بازیکن دیگه 100% شما دیگه همه مثلا وسیله هایی که باید وردارید وسیله هایی که به درد وسیله هایی که به درد بخورن دوستان اینا رو برمیدارین با چست. خب شما از این بلاک یه دونه اینجا یه دونه اینجا یه دونه اینجا برای چست هم شما اینجوری اینا رو میزنین رو دیوار که قشنگ این شکلی بیاد بالا. بعد که اینا اومد بالا دیگه حالا شما خواستین داخل چیدمانش رو هر روز که دوست دارین انتخاب کنین. تابلو دقیقا از همین ورد ای بابا شما لازم داشتین هر تابلو که دلتون میخواد رو بذارید. من اسکلت گذاشتم. بعد من الان باید اینجا چوب بذارم واسه به مگه تابلو دیگه نه این شکلی بود بهتر بودم. حالا شما این چیدمان داخلش رو درست کردین این از چیدمان داخلش که اگه خواستین از این نورا بردارین دور اینجا رو بذارید از اینا قشنگ اینا رو بذارید نور قشنگ بیاد اینجا دیگه اینجاهای تختم بذارید و حالا بریم بیرون خونه رو درست کنیم. خب بیرون خونه رو که میخواید درست کنید این فنزا رو که کشیدید اینجا ما الان میرسیم به اصل مطلب. شما باید از اینا بردارین و اگه ماینکرافتتون اصل نیست من باید اول ویدیو میگفتم ولی نشد دیگه. شما اگه ماینکرافتتون اصل نیست اصلا این خونه رو نسازین چون این سری وسیله های تو این خونه به کار میره که شما تو ماینکرافت بیکتون ندارید. خب باید از اینا بذارین اینجا مثلا شما دو تا از اینا انگار روبروی هم بذارید حالت مجسمه نمیگه برای جلوترش اینجوری دارم. خب دوستان شما اینجا باید این لباسای دایموندی رو درست کنید. این برم همینطور لباس دایموندی درست کنید یه دایموندی. خب دوستان باید از این شمشیران برداریم که بدین دستشون. خدا اینم از مجسمه همون. دوستان حالا شما اینا رو که ساختید شما میایین تو اینونتوریتون حتی ما به اینجا کار نداریم دوستان ما حالا باید چمن اینا نمیدونم چمنه از این چیزای گیاهی. خب شما از اینا برمیدارین که اسمشم هست اوآک لیاویس. دوستان اگه اشتباه خوندم حتما بگین تو کامنت ها. بعد دوستان باید دور تا دور اینجا رو انگار دور تا دور اینجا رو از این چیز چمنو بذارین که اینجا قشنگ بشه دیگه. بعد حالا تا این جای زیر نورم بیاین. حالا اونجوری ساختم شما تا زیر نورم
بیاین حالا اشکال نداره اگه اومدین. دوستان من اشتباه کردم. دوستان شما باید از این ور ببخشید از این ور درست کنید دقیقا از همین جا ها، دقیقا از همین جایی که زیرش خالیه. نه سرشو شد ببخشید. شما از همین جایی که درست کنید دور تا دور اینجا رو بپیچین و برین. خب دوستان وقتی شما اینا رو چمن کاری کردین میان اینجا دوباره از این در رو ور میدارین. 2 تا در دقیقا اینجا نمیذارین، میرین این ور و اینجا 2 تا میکنین و 2 تا در میذارین. خب دوستان بعد که این کار شما انجام دادید میان انگار دوباره تو همین چمن و اینا از اینا ور میدانیم ولی با گل. این گلا رو میکنیم دور تا دورش از این گل میذاریم. دقیقا همین شکلی که من دارم میذارم. یه بار خرابکاری شد اینجا. خب بعد که شما اینا رو درست کردین میرید داخل و شما برای استخر میان 2 بلاک برمیدارین. از این بلاک های براق اینا حالت شنی هم هستن دیگه ولی خیلی رو مخن دوستان. شما باید یه دونه از این بردارین و یه دونه از این. شما باید انگار چند تا بلاک که میان جلو دقیقا از همینجا، یعنی انگار 1 2 بلاک میان جلو در از اینا برمیدارین تا این کنار بناراش میرین. بعد که رفتین انگار از اونجا 1 بلاک 2 3 4 5 تا شما از اینا 5 نه 6 7 میشه. برای استخرمون خیلی هم بزرگ نشد متاسفانه. استخر حالا خیلی بزرگ نشد. شما باید اینا رو بکنین و این الان 1 بلاک 1 بلاک 2 بلاک 3 بلاک باید بکنین. بعد دوستان اگه شما دارید مثلا اینجور زمینش رو صاف نکردین دارین تو جنگلی درست میکنین، اگه خواستین هر چقدر بیشتر خواستین میتونین اینو بکنین ولی من نمیتونم چون من اگه اینا رو بردارم هیچی دیگه چون اینجا اینطوریه بلکه پرت میشه میره پایین. خب شما وقتی میین بالا دقیقا اینجا رو 3 تا نه دیگه بلو دوستان خب نمیشه گرم کار به برنامه من سنت ببخشید باید از این بلاک ها برداریم. خب دوستان بلاک های سفت اینجا هم نباید باشه که اینجا باید باشه. نه بابا آقا ما اصلا اینجا رو پر میکنیم یه دونه بلاک میان رو این دیگه. دوستان استخر باشه دوستان همینجوری بکن بزن به اینجا برسه دوستان دیگه مجبوریم این کار بکنم وگه این اصلا استخر نمیشه. شما همینجوری بکنید دیگه به ته برید. خب دوستان بعد شما اینجوری کندید یعنی الان شما اگه تو سوروایوال باشین بیافتین توش تموم دمج میخورید. خب دوستان ولی قرار نیست که این شکلی باشه اصلا برای همینه. دوستان شما یکی در میان 1 بلاک اینجا 1 بلاک اینجا دقیقا با همین ترتیب اینجوری 1 بلاک میرین. باز مثلا اینجوری شد دیگه دوباره نمیین آب بزنین باز اینجوری میذارین بعد باز مثلا همینجوری. شما همینجوری بذارین که انگار یه حالت شطرنجی مانند بگیره که قشنگ بشه. خب دوستان شما وقتی اینو درست کردین حالا دقیقا به همین ترتیب شما باید دوستان شما اگه خواستین میتونید که مثلا از این بلاک ها از اینجا بزنین بیاین بالا که قشنگ تر بشه. من کار نمیکنم شما اگه خواستین این کارو بکنید. بعد دوستان حالا شما میاید آب ور میذاریم و میان اینجا قشنگ به ترتیب ها اینجا میذاریم آبا موج میگیره آبا قشنگ نمیشه آبا
موج نداشته باشه، آروم باشه. شما اینجا رو آب میکنین که قشنگ مثلا اینجا آب اگه به ترتیب نکنه اینجا خراب میشه. خب اینجا هم بذارم از این آبا. دوستان من یه لحظه ویدیو رستور میکنم تا این آبا رو بذارم. دوستان خیلی خوب، وقتی شما این آب درست کردی، اینم از استخر زیبامون، اینم از استخر. خب دوستان خیلی خوب دوستان، اینم از اینجا ساختیم. حالا بیرون خونم قشنگ این شکلی. خب تا اینم از خونه ما. خونمون تموم شد، خونه مدرنی که گفتم. حالا شما اینجا میتونید چست و همه چی بذارین. طبقه بالا رو از خودتون دوست داشتین چیدمان بدید، چون ممکنه بعضی مثلا بخوان یه جور دیگه درست کنن. خب دوستان اینم بود از خونه لوکس و مدرن ما. حالا بزنین بهتون نشون بدم. اینجا داخلی خونمونه، اینجا داخلی خونمونه این شکلیه. بعد بیرونی خونمونم دقیقا یه همچین محفظه یه. اینجا هم مجسمه، اینجا هم که حالت آفتاب گرفتن. ها دوستان ببخشید یه اتفاق دیگه افتاد که الان من یادم افتاد. دوستان برای پله هم باید بذارین اینجا. شما باید دیگه بلاک از اینا بکنید. باید بیاین تو اینجا بلاک سفید دقیقا از اینا ولی بردارین. نه اشتباه شد. باید از این سنگ سفید بردارین بیاین اینجا دقیقا بذارید که اشتباه شد. من باید اینجوری میکندم. بعد دوستان حالا شما باید همین شکلی به پایین بیان، یعنی اینجوری باید همین شکلی با پله ها به پایین میاد. خب دوستان حالا پله هم گذاشتیم. خیلی خوب دوستان حالا خونه ما تموم شد. دوستان ببینید اینجا که مجسمه گذاشتم، گفتم دوستان این سقفشو خودتون بچینین. اینجا هم که حالت انگار اینجا پله و اینا هم گذاشتیم دوستان. حالا پله شما اگه خواستین میتونین با از این نوریا دقیقا از همین این شکلی به ترتیب از اینا بذارین که قشنگ بشه دیگه اینا. بعد اینم از این بود. اینجا اینطوری بود که میایین بالا و اینا. بعد شما اینجا اینم از استخرش که ساختیم. حالا باید داخلم شما ببینم از استخرش. حالا زن نور پردازی هم با خودتون دیگه. این از استخرش، اینم از خود خونه و اینم دوستان از این بود. اینم از این ویدیوی ما آموزش خونه سازی. خب دوستان مرسی که تا اینجا ویدیو رو نگاه کردید. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. تا ویدیو دیگه فعلا بدرود.